مصیبتیه. با تو نبودم. چی شده؟ دکمه پیرنم افتاد، دارم دنبال اون میگردم. خب یکی دیگه بپوش. نه نیازی نیست، فقط دکمهش افتاده، دوخته میشه. دنبال چی میگردی؟ نخسوزم. مگه تو بلدی دکمه پیرن رو بدوسی؟ آره، اصلا کار سختی نیست. بده من برات بدوسم. نه، خودم انجام میدم، تو نمیتونی. تو هم داری تلاشتو میکنی، خب منم تلاشمو میکنم. بده من. सितम है खुदाया क्यों प्यार